بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و کفى و سلام علی عباده الذین اصطفى. اما بعد، بینندگان عزیز و ارجمند شبکه جهانی شارجه، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما هستیم با برنامه آداب عبادت. یکی دیگر از آداب عبادت نماز حریص بودن بر ادای سنت هاست، سنت های راتبه. انسان مسلمان باید تلاش بکنه که سنت های راتبه رو انجام بده، حریص باشه بر ادای اونها. سنن راتبه، وقتی ما میگیم سنت های راتبه، اون سنت هایی است که تابع فرائض هست، یعنی بعد از فریضه یا قبل از فریضه صورت میگیرد. اون نمازهایی که رسول خدا صلی الله علیه و در مورد اون فرمودند: من صلى في يوم و لیلة 12 ركعة بني له بیت في الجنة 4 قبل الظهر و ركعتين بعدها و ركعتين بعد المغرب و ركعتين بعد العشاء و ركعتين قبل صلاة الغداء. پس این سنت های راتب از 12 رکعت. رسول خدا صلی الله علیه و در این مورد میفرمایند که هر کسی که در شبانه روز 12 رکعت نماز سنت راتبه رو بخونه، برای او در بهشت خانه‌ای ساخته میشه. حالا این 12 رکعت چی هستش؟ 4 رکعت قبل از ظهر، یعنی قبل از فریضه ظهر، 4 رکعت قبلش، و رکعتین بعدها و 2 رکعت بعد از نماز ظهر، و رکعتین بعد المغرب و 2 رکعت بعد از مغرب، و رکعتین بعد العشاء و 2 رکعت بعد از عشاء، و رکعتین قبل صلاة الغداء و 2 رکعت قبل از نماز صبح. این شد 12 رکعت. هر کسی بر این 12 رکعت مداومت بورزد، خداوند برای او خانه‌ای در بهشت میسازد. 4 رکعت قبلی ظهر، 2 رکعت بعدی ظهر میشه 6 رکعت، 2 رکعت بعد یعنی بعدی مغرب، 2 رکعت بعدی عشاء، 2 رکعت قبلیه صبح. 4 رکعت و 2 رکعت 6 رکعت و 2 رکعت 8 رکعت و 2 رکعت 10 رکعت و 2 رکعت 12 رکعت. تمام نمازها 2 رکعت 2 رکعت. نماز عصر قبلیه بعدیه راتبه نداره و نماز صبح بعدیه راتبه نداره و نماز مغرب و عشاء هم قبلیه راتبه نداره، یعنی مؤکده نیست. فقط نماز ظهر که 4 رکعت قبلیش مؤکده هست و 2 رکعت بعدیش هست و 2 رکعت بعد از مغرب است و 2 رکعت بعد از عشاء و 2 رکعت قبل از نماز صبح. این شد 12 رکعت. اینها جزو سنت های راتب از 12 رکعت میشه. هر کس بر اینها مداومت بورزد، به فرموده رسول خدا صلی الله علیه و خانه‌ای در بهشت برای او ساخته میشه. پس انسان مسلمان سعی بکنه این 12 رکعت رو مداومت بورزد بر انجام اون، چون اجر بسیار عظیمی در اون نهفته است و انسان این اجر و پاداش عظیم رو در میابد. البته احادیث بسیار زیادی در مورد این سنت ها هستش. مثلا در مورد سنت قبلی صبح میگه رکعتا الفجر خیر من الدنیا و ما فیها. 2 رکعت قبلیه نماز صبح از دنیا و اون چی که در دنیاست اجر و فضیلتش بهتره. چقدر عظیم هست. خیر من الدنیا و ما فیها، از دنیا و اون چی که در دنیاست بهتره. یعنی چی؟ 2 رکعت شما میخونید از دنیا و اون چی که در دنیاست بهتره. قبلیه چی؟ نماز صبح. اینقدر اجر و پاداش داره.
از دیگر آداب عبادت نماز ادای نمازهایی که انسان فراموش میکنه یا میخوابد، به مجردی که یادش اومد باید این نمازها رو ادا بکنه. یعنی شما این نمازی رو فراموش میکنید، به خیالت خوندید، بعد متوجه نخوندید، به مجردی که یادتون اومد میشینید اون نماز رو میخونید. یا اینکه خوابیدید و نماز از شما فوت شد، نماز صبح مثلا فوت شد یا نماز عصر فوت شد، به مجردی که بیدار شدید و متوجه شدید این نماز رو شما قضا میکنید و نماز رو میخونید. چون رسول خدا صلی الله علیه و سلم میفرمایند که من نسی صلاة او نام عنها فکفارتها ان یصلیها اذا ذکرها. کسی که من نسی صلاة، کسی که نمازی رو فراموش کرد، او نام عنها، یا اینکه خوابید، خوابش برد و اون نماز فوت شد ازش، فکفارتها، کفاره چنین نمازی اینه که ان یصلیها اذا ذکرها، نمازشو بخون هرگاه یادآور شد و یادش اومد. اون نماز رو بخون هنگامی که یادش اومد اون نماز نخونده، به مجردی که یادش اومد اون نماز رو میخونه. پس این جزو این آداب است. از آداب دیگر عبادت نماز حریص بودن بر خواندن این ذکر و این دعا بعد از تشهد و قبل از سلام دادن. یعنی انسان مؤمن و انسان مسلمان که تشهد میخونه، این نماز داره، نماز فرض میخونه، تشهد آخر نشست و بعد از اینکه تشهد رو خلاص کرد، قبل از اینکه سلام بده، چنان که از رسول خدا صلی الله علیه و سلم ثابت شده، باید از 4 چیز به خداوند پناه ببره، چنان که ثابت شده. رسول خدا صلی الله علیه و سلم میفرمایند اذا فرغ احدکم من التشهد الاخیر فلیتعوذ بالله من 4، من عذاب جهنم و من عذاب القبر و من فتنة المحیا والممات و من شر فتنة المسیح الدجال. این پس یکی از ادب‌های نماز هست که هرگاه انسانی در تشهد آخری نشست و تشهد رو تمام کرد، پس رسول خدا میگه فلیتعوذ بالله من 4، پس چنین شخصی باید به خداوند پناه ببرد از شر شیطان. فلیتعوذ بالله من 4، از 4 چیز به خداوند پناه ببره، از 4 چیز به خداوند پناه میبره. من عذاب جهنم، اولا از عذاب جهنم، دوم از عذاب قبر، و من فتنة المحیا والممات، از فتنه‌ای که در زندگی و هنگام مرگ انسان ممکنه دوچارش بشه، و من شر فتنه، و از شر فتنه مسیح دجال انسان به خداوند پناه ببره که خداوند او رو از این شر بزرگ نجات بده که در اون زمان نباشه. پس این 4 چیز خیلی مهمه که انسان دقت بکنه، از این 4 چیز به خداوند پناه ببره. از دیگر آداب نماز حریص بودن بر اذکاری که بعد از فرائض هست، بعد از نماز فریضه. یعنی ما بگیم سنت‌های یا دعاهای بعد از نمازهای فرض، دعاهای بعد از نماز فریضه. خب این دعاها بسیار از حدیث رسول خدا صلی الله علیه و آله وارد شده و از فعل رسول الله صلی الله علیه و آله وارد شده که همیشه رسول الله صلی الله علیه و آله بعد از هر نماز، وقتی که سلام میدادن از هر نمازی، اولا 3 بار استغفار میکردن و بعد از اون میفرمون اللهم انت السلام و منک السلام تبارکت یا ذا الجلال والاکرام. اللهم انت السلام و منک السلام
تبارکت یا ذا الجلال و الاکرام. اینم یکی از دعاهایی است که رسول الله صلی الله علیه و سلم میخوندن. اللهم انت السلام و منک السلام تبارکت یا ذا الجلال و الاکرام. و از عبدالله ابن زبیر روایت شده که بعد از هر نماز می گفتند لا اله الا الله وحده لا شریک له له الملك و له الحمد و هو على كل شيء قدیر ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم لا اله الا الله ولا نعبد الا اياه لا اله الا الله له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. این یکی از دعاهای دیگر است. همچنین از مغیره بن شعبه باز روایت است که رسول خدا صلی الله علیه و سلم بعد از هر نماز فرضی این دعا را میکردن لا اله الا الله وحده لا شریک له له الملك و له الحمد و هو على كل شيء قدیر اللهم لا مانع لما اعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اینم یکی از دعاهاست که انسان خوب این دعا رو بخونه. لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد على كل شيء قدير اللهم لا مانع لما اعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. و همچنین رسول خدا صلی الله علیه و سلم در مورد معوذات فرمودن اقرأ المعوذات دبر كل صلاه. ای مردم معوذات را بعد از هر نماز بخوانید. معوذات یعنی چی؟ قل اعوذ برب الفلق و قل اعوذ برب الناس و قل هو الله احد. این سه سوره را بهش میگن معوذات. قل هو الله احد، قل اعوذ برب الفلق و قل اعوذ برب الناس. و همچنین خواندن آیت الکرسی. رسول خدا صلی الله علیه و سلم در مورد فضیلت خواندن آیت الکرسی بعد از هر نماز فرمودند که من قرأ آیت الکرسی دبر كل صلاة لم يحل بینه و بین دخول الجنة الا ان يموت. میگه هر کسی که آیت الکرسی رو بعد از هر نماز بخونه هیچ چیزی بین او و بین وارد شدن به بهشت مانع نمیشه مگر اینکه بمیره. هیچ چیزی مانع نمیشه از ورود او به بهشت مگر اینکه بمیره. یعنی به مجردی که مرد وارد بهشت میشه و هیچ چیزی مانع اون نمیشه. و همچنین در حدیث معاذ آمده که رسول خدا صلی الله علیه و سلم به حضرت معاذ فرمودند که ای معاذ والله انی لا احبک، به خدا قسم که من تو رو دوست دارم و به تو وصیت میکنم ای معاذ لا تدعن فی دبر كل صلاة ان تقول اللهم انی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. ای معاذ من به تو وصیت میکنم که تا هرگز بعد از هیچ نمازی این دعا رو فراموش نکن. اللهم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن. بار الها مرا کمک کن، مرا یاری رسان بر ذکرت و شکرت و عبادت نیکو. یعنی مرا یاری رسان ای اله، ای پروردگار، مرا یاری رسان بر ذکرت و شکرگزاریت و عبادت نیکو. و از ابو هریره رضی الله عنه روایت است که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند من سبح الله دبر كل صلاة 33 و حمد الله 33 و کبر 33 و کبر الله 33
تلك 99. ثم قال تمام 100 لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد على كل شيء قدير غفرت له خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. ابو هریره میگه که رسول خدا صلی الله علیه و آله فرمودند که هر کسی که بعد از هر نماز، بعد از پایان گرفتن هر نماز، سبحان الله بگه 33 بار، الحمدلله بگه 33 بار و الله اکبر بگه 33 بار، این میشه 99 تا. و 100 تایی رو کامل کردن بگه ثم قال تمام، سپس در کامل کردن اون 100 تا بگه که لا اله الا الله وحده لا شریک له له الملک و له الحمد و علی کل شیء قدیر. اینو اگر بگه غفرت له خطایا، تمام گناهانش آمرزیده میشه و این کانت مثل زبده، و اگر هم همانند کف دریا باشه. این دعا اگر انسان بخونه به حساب بعد از هر نماز 33 بار سبحان الله، 33 بار الحمدلله و 34 بار الله اکبر گفتن، یا و 33 بار الله اکبر گفتن. در بعضی روایات 34 بار هستش. اینجا میگه 33، همه 33 بار، 33 بار سبحان الله، 33 بار الحمدلله، 33 بار الله اکبر گفتن، میشه 99 تا. 100مین بار بگه لا اله الا الله وحده لا شریک له له الملک و له الحمد و علی کل شیء قدیر غفرت له خطایاه و این کانت مثل زبد البحر. میگه تمام گناهانش آمرزیده میشه اگر هم اندازه کف دریا باشه. اینم یکی از فضایل بسیار بزرگی است که به حساب این ادب و این ادب اگر انسان رعایت بکنه این گونه اجر و پاداش داره. همچنین از آداب دیگر یا آخرین ادب از آداب نماز دریافت کردن ثمرات نماز هست. ثمره نماز شما به دست بیارید و حاصل کنید. حالا ثمره نماز چیه؟ ترس از خداوند، مراقبت الهی در تمام احوال و اوقات انسان و دست کشیدن از کارهای فحشا و منکر در گفتار و در افعال. خداوند میفرماند و اقم الصلاه ان الصلاه تنهی عن الفحشاء والمنکر ولذکر الله اکبر والله یعلم ما تصنعون. پس این ثمره نماز هست که انسان ترس خدا داشته باشه، مراقبت الهی داشته باشه در تمام احوال اوقاتش و فحاشی نکنه، نه در گفتار نه در افعالش. زیرا خداوند با اقم الصلاه، نماز رو برپای بدار، زیرا ان الصلاه تنهی عن الفحشاء، زیرا نماز به درستی از کارهای بد و منکر انسان رو باز می‌دارد. ولذکر الله اکبر، و یاد خدا همیشه بلند مرتبه است. الله یعلم ما تصنعون، و خداوند به تمام اون چیزایی که شما انجام میدید آگاه است و اطلاع داره. انشالله که خداوند به همه ما توفیق بده که عبادت نماز رو این گونه انجام بدیم تا اینکه این همه اجر و پاداش و ثمراتی که در بر داره ما نصیبمون بشه. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر همه شما ایزان رو به خداوند بزرگ میسپارم. آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.